بیا ای طلبگار صدق و صواب، بخوان از سر خوض و فکر این کتاب. گرت بر کتابم فتد یک نگاه، بدانی که تا جنت این است راه. مگر شرط انصاف و حق پروریست، که انصاف مفتاح دانش بریست. دو چیز است چوبان دنیا و دین، دل روشن و دیده دوربین. کسی کو خرد دارد و نیز داد، نخواهد مگر راه صدق و سداد. نپیچد سر از آنچه پاک است و راست، نتابد رخ از آنچه حق و بجاست. چو بیند سخن راز حق پرورید، دگر در سخن کم کند داوری. الا ای که خواهی نجات از خدا، و کسر نجات از در حق درآ. به حق گرد و حق را به خاطر نشان، منه دل به باطل چو کژ خاطران. مشو عاشق زشت رو زنهار، وگر خوب گم گردد از روزگار. زمین از زراعت تهی داشتن، به از تخم خار و خسک کاشتن. اگر گرددت دیده عقل باز، بجوی ره حق ز عجز و نیاز. طلبکار گردی به صدق دلی، به خواب اندر اندیشه هم نگسلی. نگیری دم استراحت از آن، مگر چون ز حق بازیابی نشان. اجل بر سرت هستیت چون حباب، تو زینسان سر اندر نهاده به خواب. به آبا و اجداد پیشین نگر، که چون درگذشتند از این رهگذر. به یادت نمانده است انجامشان، فراموش کردی در اندک زمان. خودت با اجل چیست از مکر و بند، چه دیوار داری کشیده بلند. چو ناگاه نهنگ اجل در کشد، چرا آدمی این چنین سرکشد. به دنیای دون دل مبند ای جوان، تماشای آن بگذرد ناگهان. به دنیا کسی جاودانه نماند، به یک رنگ وضع زمانه نماند. به دست خود از حالت دردناک، سپردیم بسیار کس را به خاک. چو خود دفن کردیم خلق کثیر، چرا یاد ناریم روز اخیر. ز خاطر چرا یادشان افگنیم، نما آهنین جسم و روییم تنیم. بترس ای معاند ز قهر خدا، که سخت است قهر خداوند ما. بنا کردن ترس پروردگار، بسا شهر ویران شدن و دیار. از آن به هراسان نشانی نماند، نشانی چه یک استخوانی نماند. همه زیرکی در هراسیدن است، وگرنه بلا بر بلا دیدن است. به ناپاکی و خبث ها زیستند، به از این چنین زیست نزیستند. بیا و بنه سوی انصاف گام، ز کین توبه کردن چرا شد حرام. یقین دان که قولم ز حق پروریست، نه لاف و گزاف است و نه سرسریست. به هر مذهب غور کردم بسی، شنیدم به دل حجت هر کسی. بخواندم ز هر ملت دفتری، بدیدم ز هر قوم دانشوری. هم از کودکی سوی ای تاختم، در این شغل خود را بینداختم. جوانی همی اندری باختم، دل از غیر این کار پرداختم. بماندم در این غم زمان دراز، نخفتم ز فکر شبان دراز. نگه کردم از رو صدق و سداد، به ترس خدا و به عدل و بداد. چو اسلام دین قوی و متین، ندیدم که بر بنبعش آفرین. چنان دارد این دین صفا بیش بیش، که حاسد ببیند درو روی خویش. نماید از آن گونه راه صفا، که گردد به صدقش خرد رهنما.
همی حکمت آموزد و عقل و داد، رهاند ز هر نوع جهل و فساد. ندارد دگر مثل خود در بلاد، خلافش طریقی که مثلش مباد. اصولش که هست آن مدار نجات، چو خورشید تابد و صدق و ثبات. اصول دگر کیش ها هم عیان، نه چیزی که پوشیدنش می توان. اگر نه مسلمان خبر داشتی، به جان جنس اسلام نگذاشتی. محمد بهین نقش نور خداست، که هرگز چنوی بگیتی نخواست. تهی بود از راستی هر دیار، به کردار آن شب که تاریک و تار. خدایش فرستاد و حق گسترید، زمین را بدان مقدم جان دمید. نهالیست از باغ قدس و کمال، همی آل او همچو گلهای آب.